دوستا و قومای گل سلام. امروز آمدم در لبی دریای چیننگوری ور همونطور که شما می‌بینید از این طرف تا اون طرف رکسته دیگه. ما اینجا گیر کردم یک وودلاک که یک آرامده جگه تر شیشتم در کنار اصل پارک خود باله که مردم برای واک استعمال نه، لیکن ما آو را خوش دارم، آرامی را خوش دارم، خاطر ما طرف تا آمدم تو طرف جنگل آو. خب مقصد از من نبود که ما شما را چیننگوری ور نشودم، چرا که مطلب اینجا ما دو دانه دریا داره از این شاطئ خلقی خو هتیچ میشه یک دانه می دریا چیننگو ایش شلوه مثلا تر وقت دیپ نیه شما را کنارش من نشودم وش کنین شاید سنگ منگ شکسته در کنارش معلوم میشه دیگه. ای حالی اما کم آوش زیاد شده در گرمی فول آوش شکسته کم میشه تقریبا، بس در یخیا کسته آوش زیاد میشه در بهار بس خاص کر زیاد میشه، چرا که در بهار کسته برفا آو میشه بس. خب مثلا میتر که ما در کناره ازی کسته ما میخواستم یک تاپیک دیگر خسته خدا شما شیر کنم که مطلب در ذهن از ما بود و او تاپیک کسته تاپیک دیمنشیا است، ناجوری دیمنشیا کسته. خب اول ما چرا میخوایم مطلب درباره دیمنشیا کسته گپ دیم، چرا که دیمنشیا کسته نرمالی اولد ایج والا ناجوری است، یعنی وقتی که تو ضعیف میشی پیر میشی زیادتر کسته همونها میشه بزو کسته زیادتر منیزی مختلف استیجز داره. یک کلان استیجی شمی است که تو مطلب میموری لاست می و در یک استیج مطلب میموری لاست میرسه که تو نمیتونی کسته چیزا کنی خبر شنی که مطلب تو در کجایی مطلب ایریه تو زیادت موره مردمای گردورد خور نمیشناسی و حتی یک ما مردمان نام خلا نمیشناسه عمر خور لا نمیشناسه دیگه. اینی تر اینی مطلب ناجوری دیمنشیا است، لیکن خب ما چرا منشن منم ناجوری دیمنشیا چرا ما میخوایم که دوبارهش گپ دیم از خاطر ازو که شاید شما شنیده باشین یک گلوب ناجوری هم اضافه میشه نه اوور تایم. دیمنشیا که واحد ناجوری است که رفتار شی مقدره و کم شده کم یک کلان وجه شی از خاطر نیوروتاکسین است، یک نیوروتاکسین کسته بازم خاطر ما خاص منشن کنم چرا که نیوروتاکسین کسته در ایریز بوم کسته زیاد بوده و مردم در واریز کسته زیاد آگاهی نداره، خاص طور پر در ایریه مریابات از خاطر فایرینگ رنج که مطلب فوجا کسته جور کرده. علاوه از یک چیز دیگه است که مطلب شاید جنریشن از مهر کلو هرت کنه جنریشن بعدیم گنارش زیاد هرت جنریشن از مو خاص طور پر هرت میشه و ازو بعد والا جنریشن این ینگ جنریشن از مو شاید پس هرت نکنه و او این طرست که اون نیوروتاکسین که ما در ذکر کردم او سروب است در زبان چیزا که لید که شرمو میگه زبان انگلیسی کسته لید کسته یک گاه که مردم شما شاید شده باشین منی پترول کسته استعمال میشد و از خاطر از استعمال میشد که مطلب پترول انجن کسته انتر نرم نگام که حساب که دینوان یک لوبریکینت کسته استعمال میشد، لیکن مسئله این طور بود که لید که مطلب خود اکسیژن چیزا میشد و دروی هوا که مهمات مطلب ما گفتم نیوروتاکسین است. نیورو شما خبرین که اعصاب را مگه و بله اعصاب انسان که سوزار و زو مردمایی که منی زو دود نفس میکشد و زو زار ازو کسته یک کلان ریزن برای دیمنشیا است. دیمنشیا مطلب برای ذهن تو کسته بس. خب دیگه تا 1900 مطلب گرنال مطلب ما شموره کم یک میخوایم یک پرسپکتیو بدم که مطلب چطور سرانداز میشه. شما شاید شنیده باشین دوباره چیزا کسته فلینت میشیگن کسته اونجا آوشی امو ترکی مطلب گو کارخانه که بوده از او امو تاکسیسیتی کسته منی امزو آوش کسته لید مقدار شو زیاد بوده که مطلب چیزا میشه منی ازو کسته مردم کاو مخورده توی ازو کسته و منی چیزیش مرافته منی خونش کسته بازو کسته مقدار ازی که مطلب تور چیزا کنه خون تور کسته تیست بس مقدار ازور کسته اینا منی مایکروگرام کسته حساب من دیگه. ما کسته اینجی لبی آون خوب مادم لیکن دم را نیست زیاد بس من خاطر کسته باید کسته بورم واپس بورم طرف چیزه کمو طرف کسته جای آو کسته کم خوبه اینچ کسته مطلب کناره چیزا که ما دریا خوش دارم، لیکن
و زیاد جای واک نیه دیگه این طرف که است ما باید طرف برم. خب به هر حال طرف ترافیک خو موری منی زو که است لیدر که است که ما گفتم که مطلب تو چطور میفهمی که خود تو که است شکاری ازی زار شده برای که است خون تو تست نمانی خون تو که است مقدار لیدر تو غنه بس مقدار لیدر که است منی مایکروگرام حساب شه که منی خون است بس ما فلینت میشیگان را که است ذکر کردم دیگه منی فلینت امروز اولتای ریزر که است خون چه تست نخو اگر منی خون که است 40 میلی گرام که است زیاد باشه چیزا که است هر دیسی لیتر خون چی بخال از ما دا اگر منی 40 میلی گرام که است زیاد لید باشه یا سروب که است باشه پور که است پرو خون شر برو بدرنه نو خون که است ټوټل ور میده مطلب نه قص بله جان که است بله چیزا که است زهریلا است لیکن باوجود از لیکن 5 میلی گرام لید اگر منی خون تو اضافه باشه مسترموگه که مطلب تو شکاری نیورو ټاکسیسیتی شته خب دیگه مطلب ما شمار خالی یک بک‌گراند داشتم که مطلب 5 میلی گرام اگر تو زیاد میشه بس تو شکاری نیورو ټاکسیسیتی است لیکن 40 میلی گرام اگر شونه کرتا ہے اونا خون شد ټوټلی مگه برو بدر کده نو خون پر میده چرچه مگه اون مقدار که بسیار که برای است زهریلا دیگه خاص طور برای نرف برای دماغ که است خب دیگه میلی گرام را مطلب زیادی مردمان خبر است دیگه شما خبر که مطلب من 1 کیلوگرم مطلب 1000 گرم است بس من 1 مایکروگرام که است مطلب 1000 دانه مایکروگرام 1 دانه گرام که است جورنه یعنی در دیگه زبان اگر 1 کیلو را تو که است بگیری 1 میلیون تایم تقسیم کنی 1 پارت که است 1 مایکروگرام که است بسام شد. خب واپس که است بله چیزا موری مطلب ما گفتم که نیورو ټاکسیسیتی خود دیمنشیا که است چطور تا پرده موقع واحد ناجوری است که درو موقع کی مقدار که است درو تا واحد ناجوری نباشه شاید دیگه ناجوریا باشه یک ناجوری که مطلب تعلق شد خد اندستری داره خد پولوشن که است داره که مطلب درو تا ما ریزن چی ترسته که در 1996 که است چیزان حکومت امریکا که است او پترول رو بین منه که منیش که است چیزا داشته منیش که است لید داشته دیگه همزو خاطر او جنریشن که مطلب دو جنریشن بابی هم گناه بده یعنی اونایی که مطلب از چیزا بده دیگه تا 1996 را کدام موضوع که مطلب نفس کشیده منی شهر و منی بازار که است چای کی رکشا بوده چای کی گاڑی بوده چای کی موتورسایکل بوده کدامش که جود مکده پترول کی در میده منیزو کافی زیاد مقدار لید بوده دیگه موت نفس کشیده و جداره خامخا و مناقصه منی خون از مکسته کافی زیاد شامل شده همزو خاطر او مردمای پیشنه جنریشن چرک اونا کلو زیاد اکسپوز بوده دزی تایپی پترول دزو هوا نفس کشیدن باز اونا که است نیورو ټاکسیسیتی زیاد بوده خاطر او مردمای که است که پیر میشه اونا زیادتر شکاری نیورو ټاکسیسیتی میشه باید می فیوریت اسپاتس ماست تمام میشه که است میشه باقی بندار هورمون و یک لحظه که است میشه انجوای هم که است مون اور ای طرف هم که است طرف هم یک دنه وود لاگ میشه پیدا کردم خب ما طرفونه شما دریار که است تو کن خب به هر حال چیزا که است دیگه باز از خاطر از او که است امزو که 1996 که مطلب نه در منی امریکا که پابندی زده چیزا که است بله زی تایپ پترول که منش لید باشه سروب باشه امزو خاطر که است نو جنریشن که ما اونا که است درو شکاری ازی که است نی است باز رفتاری چیزام که است کافی کم شده رفتار دیمنشیا که است خاطر اوور تایم منی اونایی که از بعد ایج منن کم شده اونایی که هرچی که زیاد اکسپوز شده اونا زیادتر دیمنشیا داره اونایی که هرچی کم د لید اکسپوز باز دمزو تناسب جنریشن از موم خطره زی داره که مو که است دیمنشیا دیولپ کنه چرا که موم یک کافی لمبه عرصه عمر خور که است مو که است چیزا که خود دیمنشیا چیز است همونطور که ما شما ناجوریش گفتم شما میتونین دیگرتا نام تو زیاد تو بوره تاریخا زیاد تو بوره جگه زیاد تو بوره مطلب عمر تو کم کافی که است زیاد شد خب لیکن خوب نیوزی است که اگر فر مثال تو دماغ خور که است تو میتونی مطلب خود پروتکت کنی اگینستی چیزا که است اگینست دیمنشیا که است چطور خود مطلب پروتکت نی که اگر فر مثال تو که است اگر آی کیو لیول تو حتی که یک پوینت هم که اضافه میشه شما خبرن که آی کیو لیول که است یک تایپی
تست است که مطلب اینتلیجنس در تو اگر تو مطلب یک پوینت هم که دمونه امزو ازو که مطلب تو اضافه میشی 50% چانس در که چیزا منه کم منه که مطلب تو که شکاری چیزش نی یعنی اینتלקچوال اکتیویتی یعنی قضیه امپورتنت است مطلب خواندو صرف از مطلب اینه که مطلب تا حد کالج یونیورسیتی سے تو بند کنی مطلب یعنی که تو از بعد خواندو خور کنتینیوس ملی دماغ خور کسته ریست نمیلی کتاب میخوانی دیسکشن منی خود خود مطلب کیوریس میلی اونو فایدهش است که مطلب اگر تو عمر زیاد خوردی مطلب میموری تو کسته مومنه دیگه کسته نیورال کنکشن هر چقدر که مطلب چرک دماغ آدم نو سیل خو جور نمونه لیکن هر چقدر که تو دماغ خور زیاد اکتیویتی دادم قز نیورال کنکشن زیاد میشه زرس قد نیورال کنکشن تو دنس بود اما قز که تو چیزا میشه ازو قدم مید لایف والا کسته دیپریشن زم کسته زیاد کاز منه که مطلب دیمنشیا یعنی مطلب تو د غول عمر خینال مطلب د عمر از موسته اگر تو خود خیال نکدی منی دیپریشن رفتی منی فالتو پریشانیا خود خرخته کدی یعنی هم کسته چانسی دیمنشیا دیولپ کدو تر کسته زیاد نه بازم خاطر هیلدی خوردو خود خور از دیپریشن رو چاو کدو هیلدی منتل اکتیویتی کسته اینی چیزا است که تور میتونه از منی دیپریشن کسته بچاو کنه خو ما دوباره کویتا کستم گفتم منی کویتا مسئله تر است که فایرینگ رنج کی فول نزدیکی د کانی نظر است فول نزدیکی سرخاگا است یا مت طرف ډیم است خطره زوی است اون چې اونا کې فایر بنا از گولی کې فایر نه چرکی منی گولی ازو کسته سروب است وقتی که مطلب که دوران فایر نزمنی کسته گلو لید اکساید کسته دری هوا کسته تیت میشه و خاص طور پر فوجیایی که اونا که اون زیاد پریکټیس منه اونا خو زیاتر چانسز است که مطلب ډیولپ کنه لیکن دیگه مردمان که گرد بر چی است خاص طور پر مو که ریزه بده اون مرافتی گولیار خالی چیز موگه